اسرائیل مجازی، مرگ بر اسرائیل مجازی، مرگ بر واتساپ، مرگ بر واتساپ، مرگ بر تلگرام، مرگ بر تلگرام، مرگ بر اینستا، مرگ بر اینستا، مرگ بر توییتر، مرگ بر توییتر، واتساپ، تلگرام، اینستا. وطن یعنی ذاتیت اسرائیل خدا شاید افسوزی هزار افسوزی درام من یعنی تمام وقت اسرائیل پروگرام مطالعه دیدو بالا سلام افسوزی هزار افسوزی من دوست انسان میگی دکاندار نبی میکنم چیزوں سے نم خوش آمد به یارس اسرائیلی ٹرک کو یارس تھوم سے اور فلسطینی ٹرک کو تھوم سے اسرائیلی پروگرام نیوز حمایت بچا سکا بسام زنده باشید جوانان نماز حرام قرار داد حرام اندرچی و در این نامه ایسی که پتا شدید پروڈکٹ اسرائیلی شهر و هندوز نامه چونچی خدا علی عزیز یاران یہ بزنس کے چلو نقصان ہو چلے کم سے کم نے مظلوم نہیں رہا جامع کی نیز مزاد اچھی میں کم مدن یاران دکان خالی چلے بزنس چھا چلے خدا نے مطالعے دی قدر پلن چلو چی حیا کن حیا کن حیا کن حیا کن قتلگاه جوانان قتلگاه جوانان فضای مجازی شورای مجازی، شورای مجازی شورای مجازی، شورای مجازی حکمرانی قانونمند. شبکه اجتماعی اینستاگرام، واتساپ ما مخالف فیلترینگیم، موافق حذف پهنای باند کامل اینستاگرام، واتساپ، تلگرام، ایکس هستیم. چرا؟ به خاطر اینکه این نرم افزارها یا کمک به صهیونیست میکنن یا صهیونیستیان یا شعبه و شعب در رژیم صهیونیستی دارن. الکی فیلتر کنن مردم بتونن وارد شن فایده نداره. باید به طور کامل حذف بشه. و بحث اینه که رهبری گفتن هر گونه کمک به شریان‌های اسرائیلی حرامه، ممنوعه، جرمه. اینا مهمه، هم جرم، هم حرام، هم ممنوع. عمله های صهیونیست در واتساپ، در تلگرام، در اینستاگرام قتلگاه جوانان. بس پروڈکٹ گامر سیامت ینتا واتساپ نا باقی نیٹیکا باقی گلوول ینتس گوما چک بنکیوں زام سگنان یری کھان تامی سوٹو دی کنا کھر اسمانی کنا کھر بروشی کنا کھر چی مندوک بازار یانو کی دی پنیونا دی اقتصادی دی چنل پو دوچک اسرائیل مسبوط بس تانچا دیو یوں سنگاتے زرچا مار اکبر اسرائیل خوز نظر نسل وکیا مار اکبر سام سے نظر نسل کری سفرے کا کری کھان تامی ٹوٹ پیش پنا پروڈکٹ پنا نی دے خریز زبانی مار اکبر اسرائیل زرچس پنا عملی میدان یوں چسی فرق پدائن انقلابیان عزیز سپرانگیز جنتی خدمت بہت ضروری سپرانگیزیت دی سپرانگیز پدرینگن یری جلسے خلاصہ این تظاہرات خلاصہ این یری غیرت نا یری حقیقت سنی غیرت کنی مسئلہ این دو دیو این گن یری بازار یانو چانچک اسرائیلی محصولات کتیوت نا ولو یران گاٹا چھجاد نا ساین تسپین سے بازار لپھانشی اشارہ سونسنا شیخ فیقپوز دانخصان دنیای ریسرچ افراد کو نظریت سب سے زیادہ اسرائیلی پروڈکٹ محصولات مصرف چاہیت پا انڈی مارکیٹ ان ہندوستان افسوس اندی ہندوستان پلا دی ملک پلا دی دانشمند کلا دی اقتصاددان کلا دی زرخیز ان میں یت پی ملوگی گلی نا کوچیا نو دیری میڈ ان جاپان نا میڈ ان اسرائیل یت میڈ ان چینا یت یک نرم افزار ارتباطی یا به بیانی بهتر یک سرویس جاسوسی با 500 میلیارد قربانی واتساپ. سال 2009 یک هکر صهیونیست آمریکایی به نام جان کوم با کمک یکی از دوستانش به نام برایان اکتون نرم افزار ارتباطی واتساپ را برای تلفن‌های همراه منتشر کردند. پاکستانی عوام تیاره دیاری ملک پیانوک چوزکن پو مصرف باید پو چیه کره دست گدایی دراز بسه اسرائیلی پروڈکٹ بازار یان کھونچا میڈ ان چائنا بازار یان کھونچا میڈ ان جاپان بازار یان کھونچا دنیای معروف ترین کنٹری یان چک چک میڈ ان انڈیا ان
نچس فخر نگم با تصرف بچین دیو حکومتی بیلیاقتینا اسرائیلی سازشین عزیزانون درین قدس فی سیننا اطمینان نه اعتقادی که یون سیننا سونسه انتی دکانونیانو چک بز ینتا پروڈکٹ اسرائیلی ٹیمپرری طور پر یرا نقصان امت ہونچین لیکن دیا یری غیرت پا مزمریت یری مذہبی مسئلہ این تمام مراجعین کنیز ندرسی مجتهد دیو بچک دونی مجتهد کنیز عراقیانوک شیوعی حکومت یونسنا عراقیانوک اندیا مسئلہ یونس کنین مجتهد کنیز از کنین مید این اسرائیل کنتز تصرف باید پو از نظر مجتهد جایش اسم مندوک گینی وریرس تقلید پوچی گریاد تقلید کر بزرنو دیون عین تقلید کر بی مسئله موضوع پودیاین یری مجتهد کو زرچا آیت الله سیستانی فیق پوز ملچا آیت الله رهبر خامنه‌ای فیق پوز ملچا و باقی مراجعین کنیز مجتهد مسئله فسادی فتوا کنتان سید و اسرائیلی دی پروڈکٹ پکوئی دی مظلوم فلسطینی غزی دی یتیم کنی کشن اللہ تانسین مسئله معمولی مشز مسئله تقریر بس زرمین مسئله تحقیق بس زرین دی مراجعین کنی فضا پلا یریشی تی عرضی شد نا یران درین روز قدس اسکت این نا یریشی تی آنوگنا چیز نیست درین اچاز دی کنا طلب بسین دی وظیفه شرعی و مجتهدی فضا این منا یری دکان آنوگ یری نمی آنوگ چمچگی صاحبی پروڈکٹ یدنا تیت نا تیز اسکی اللہ چوخی که بازار آنوگ دستبین آنوگ چمچگی بنا دیو یک واقعیت چین و جهان چین اتپلاشین وانگان یری که امتحان چین بس پروڈکٹ گومر سیامت ینتا واتساپ نا باقی نیٹی کا باقی گلوول ینتس گومر چک بنکیوں سام سکنگان یری کھان تامی سوٹو تی کنه کھر اسمانی کنه کھر بروشی کنه کھر چی مندوک بازار یانو کی دی پنیونا دی اقتصادی دی چنل پو دوت کی اسرائیل مسبوط بس تانچا دیا یوں سنگاتے زرچا مار اکبر اسرائیل خوز نظر نسد و کیا مار اکبر سام سے نظر نسد کھری سفرے کا کھری کھان تامی ٹوٹ پیش بنا پروڈکٹ پننگی دے کھریز زبانی مار اکبر اسرائیل زرچس بنا عملی میدان یونچا سی فرق پدیائن انقلابیان عزیز اللهم كل وليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى